سلامی عرض میکنم به سردی همین فصلی که درونشیم، که توقعمون از این فصل اینه که واقعا سردتر باشه، یه برف خیلی خوب بیاد، دوتا آدم برفی درست کنی و لذت ببریم ازش. اینجا استودیو صداهای همراه، در کنار دوست عزیزمون هستیم، آقای پیمان سلطانی، کارشناس ارشد مشاوره و راهنمایی. منم به نوبه خودم سلام عرض میکنم خدمت شنوندگان عزیز و همچنین جناب آقای علیزاده که این فرصت رو به من دادن که در خدمت شما باشم. این موجی که خدمتتون هستیم همون موج موفقیتی هستش که قبلا خود من به شخصا، یعنی شخصی اجراش میکردم و الان با کمک پیمان سلطانی میخوایم یه فعالیت جدیدی و یه چرخه جدیدی و وارد عرصه روانشناسی بکنیم به اسم مثبت‌گرایی. درسته؟ بله. روانشناسی مثبت‌گرا میشه پوزیتیو سایکولوژی. بله درسته. خب درباره این موضوع فعالیت تو اگه میشه مختصر توضیح بدید و من خودم به چالش میکشم شما رو. خواهش میکنم. زنده باشید. مرسی. ما در رویکردهای روانشناسی به یک سری رویکردها میرسیم به نام رویکردهای شناختی. پوزیتیو سایکولوژی که بنیانگذارش جناب آقای مارتین سلیگمن هستش و ایشون حدود 20 سال است که روی این رویکرد داره کار میکنه در امریکا و طی پروتکل درمانی که ایشون ایجاد کردن توسط خودشون و شاگردشون جناب آقای رشید ایرانی بودن؟ نخه، ایشون اسمشون ایرانی، عرب هستن. عرب هست یا مصری هستن و بله شاگرد ایشون هستن. این پروتکل درمانی ایجاد کردن که با توجه به نیازهای مراجعان این 14 جلسه رو تقلیل میدم به 10 جلسه، 8 جلسه که لازم باشه. یعنی به نسبت فعالیت ذهنی که اون فردی که میاد پیش مشاوره و حالا بیماری که داره، این 13 گفتی 14 جلسه، 14 جلسه تبدیل میشه به 5 جلسه، 8 جلسه و هر چند تا که براش لازمه. این 14 جلسه کلیه و وقتی که یک تشخیصش با یه روانشناسه، درسته؟ بله، مراجعه که میادش و ما اون تستایی که ازش میگیریم. بله. چه تستایی میگیریم؟ از طریق مصاحبه و میتونید بگید الان اگه ایراد نداره درباره تستا توضیح. بله. مصاحبه خیلی کمک میکنه به ما که ما بتونیم شخصیت های مراجعه کنندگان رو بشناسیم. مثلا انفعالگر باشه، پرخوشگر باشه، یا مثلا تیپ شخصیتیشون رو تشخیص میدید، یا کلن با طرف صحبت میکنید، گپ میزنید ببینید که چجوریه وضعیتش. دقیقا وقتی که باهاش صحبت میکنید یک سری گره ها رو در صحبت های شما پیدا میکنید. بله بله. و وقتی رجوع میکنه به مسائلش، مشکلاتش، حالا در گذشته، در حال و بله، نیازهاش در آینده، ما متوجه میشیم که از چه جلساتی. خب برای خیلی بعد این مصاحبه ها طول بکشه، درسته؟ نه نه نه، حدود یک یا دو مصاحبه وقتی ما بکنیم، چون در کنارش ما درسته از پرسشنامه هم استفاده می کنیم. تستی که ازش می گیریم. خیلی دوست دارم بدونم این تستاتون چه جوریه و چی هست و اسم خاصی داره یا مختص به خود شماست. هر کدوم از این جلساتی که اجرا میشه تست مخصوص به خودشو داره. درسته. یعنی با مراحل که ما جلو میریم، پرسشنامه‌ای که میگیریم از افراد، جواب‌هایی که از این پرسشنامه ها دریافت می‌کنیم باعث میشه که ما جهت بدیم به بله بله فرد توی تمارینش، چه در کلاس و چه در خانه. بعد سوالی که من الان ازتون دارم، دوست دارید به چه جهتی این افراد کشیده بشن؟ یعنی اون جهتگیری که میگیرید، اون آینده‌ای که میخواید براش بسازید، روی چه بنایی داره ساخته میشه؟ میدونم البته خیلی طولانیه ها، ولی خب اون توضیحات مقدمه رو بگید. ما با فرد وقتی که صحبت می‌کنیم، چون قراره یک راهی رو با هم دیگه بریم. بله. و تو این مسیر ما احتیاج به ابزار داریم. بله. به آذوقه داریم. بله. در کنار اینکه فرد باید توانایی اینا داشته باشه که در مسیر جا نمونه. به خاطر همین ما یک سری جلسات رو برای این فرد در نظر میگیریم و کمکش میکنیم که تواناییاشو کم کم بالا ببره که تو مسیر جا نمونه. هدفو براش از چی جا نمونه؟ جلسات ما هر کدوم یه تمارین داره که بله، این فرد بازخوردهای نسبت به خودش میگیره، یعنی فیدبک کار یا همون بازخورد کار خودش متوجه میشه. بله. یعنی مسیرهای دستیابی به موفقیت، به خوشبختی، به نشاط، به شادی، به مثبت بودن رو میبینه و کم کم به این فکر میکنه که من چه طریقی میتونم به اینا دست پیدا کنم. بسیار عالی. یه جایی تواناییشو داره. بعد این یه متد خارجیه دیگه، درسته؟ بله. چند سال گفتید خدمت داره؟ حدود 25 سال
قدمت داره. درسته. بعد تو کدوم کشورا تست شده و جوابهایی که گرفته شده چه جوری، اینو یه توضیح بدید. این در امریکا بله تأسیس شده این بله بله روی کرد و کشورهای مختلفی، چون شاگردای مارتین سلیگمن چون در کشورهای مختلف هستن و کانالهای مختلفی دارن، مثل اتریش، مثل هلند، آلمان، در ایران هم که جدیدن کسی که رفتن آموزش دیدن اومدن دارن پایریز این کلاس ها میشن و در واقع یک پروتکل ثابتی داره و یک اصول ثابتی داره و کسایی که وارد این پروتکل و اصول میشن کم کم یک سفر درونی آغاز میکنن و خودشون از زاویه های مختلفی نظاره‌گر هست. بعد پیش نیازهایی که لازمه برای اینکه بتونیم این دوره رو حالا با کیفیت‌تر و عالی‌تر پیش ببریم و متعهدتر بشیم به این دوره چیه؟ ما در جلسه اولمون به مراجعانمون جهت‌دهی میدیم، یعنی آشناشون میکنیم با دوره، بله، با مسیرهای دستیابی به این شادی نشاط، بله بله، وظایف درمانگر رو براشون توضیح میدیم، وظایف مراجعان رو بهشون میگیم، بله، که در این راه وظیفه من اینه که به شما اینا رو بگم و وظیفه شما اینه که این کارا رو انجام بدید. یعنی شنوندگان باید همچنان یه دفتر و کاغذ و قلم داشته باشن که شروع کنن نوشتن. بله. مراجعان چه در حین کلاس، بله، و چه در منزل تکالیف دارن. بله بله. بسیار عالی. سوالی که مطرح شد تو ذهنم الان دوست دارم شما بدونید که کتاب خاصی مطرح میکنه که برن بخونن؟ مارتین سلیگمن در ایران کتاب های مختلفی داره. بله بله. یکی شکوفاییه. بله. یه کتابش کتاب خوشبینی آموخته، بله، شده است. این دوتا کتاب مرجع بسیار محکمی برای رسیدن به رویکردشونه که وقتی که این کتاب ها رو ترجمه شد و در ایران منتشر گردید، ما به این رسیدیم که خب حالا از این راه، چون بعد اینو می اومدیم و فرهنگ خودمون یکی می کردیم، بعضی بله از کتاب ها بله و اصول برای فرهنگ غربی بود و ما اینو آوردیم تو ایران. حالا ما که میگم تو این زمینه مترجمان. آره، مترجمان آوردن و روانشناسان و مشاوران تا یه گرد همایی که داشتن منطبق با فرهنگ ما کردن، ایرانیزه کردن. بله بله. چیزی که مطرح میشه برای من، دوست دارم واقعیت خود من دوست دارم مثالهایی بعد و قبل از اینکه این دوره رو بگذرونم برای ما بگید، یعنی قبل از این دوره چی بوده و بعد از اینکه این علم و دونسته چه اتفاقی براش افتاده. دوست دارم درباره این موضوع هم صحبت کنیم، یه نمونه مثال بزنیم. خواهش می‌کنم. حالا از مراجعینی که برای خودتون اومدن یا اتفاقاتی که دیدی تجربه داشتید و دربارش میتونید صحبت کنید. خواهش میکنم. مراجعانی که اومدن و این کلاس ها رو گذرندن و ما تجربه این استفاده کردیم، تا یه تسته که از اینا گرفته شد، شناختی که اینا نسبت به فضیلت های اخلاقیشون پیدا کردن، شناختی که نسبت به همین مسیر دستیابی به شادی و نشاط پیدا کردن، مخصوصا شناختی که نسبت به توانمندی های خودشون پیدا کردن، چون تا این تستا رو انجام نمیدادن، تا اون تکالیف رو در خونه انجام نمیدادن، به این تفکر نمیرسیدن که حالا من خودم که در زندگی دارم به جلو میرم، آیا از توانمندی های خودم کمک میگیرم یا نه؟ تحت منظور از توانمندی ها چیه؟ منظور اون چیزایی که داریم و نمیبینیمش. دقیقاً. چیزایی که در حدس خودم درست بود. بعد بفهم. ما یک سری نیروهای بالقوه درون خودمون داریم. بله بله. دستیابی به نشاط، دستیابی به هنر، رسیدم به مدارج بالا و این توانایی درون ما هست. حالا این تکالیف باعث میشه که این بالقوه تبدیل میشه به بالفعل. بله بله. یعنی نگاهی که از بالا به خودش میکنه فرد و متوجه میشه که حالا این مسیر رو آنچنان که باید نیومده. بله بله. خب بی زحمت اون مثالتون اگه دارید بزنید که ببینیم چه جوری هستن. من خودم خیلی واقعا دوست دارم بدونم این چه تغییری برای فردی که قبل از این که حالا این دیدگاهو داشته باشه، یعنی اون فرد چه ریختی بوده و بعد از اینکه این فیلتر یا این دوره جلو راهش قرار میگیره و زاویه دیدش عوض میشه نسبت به مسائل، چه اتفاقی براش میفته؟ توی جلسات مراجعین به این پی میبرن که تا حالا انرژی های زیادی رو درون زندگی بلوکه کردن، قدر خودشونو نمیدونستن، نعمت های زندگیشونو نمیشناختن. بعد یه سوالی که شما توضیح بده من بعدم میپرسم، من یادداشت میکنم الان. خواهش میکنم.
این که میگیم پرورش توانمندی‌ها یعنی چگونه اونا رو اون مثالو بزنید بی زحمت که یه آدمی که اون دیدگاه نداشته و یه آدمی که اون دیدگاهو داره. میخوام شنوندگان و همچنین خود من بدونم که این دوره دقیقاً داره چه فیلترایی وارد میکنه، یعنی باعث میشه قدرت من چجوری تغییر کنه. یکی از تمارینی که ما جلسات اول به مراجعین خودمون میدیم اینه که یک نامه برای خودشون بنویسن. بله بله. و طی 300 کلمه از خودشون به شکل مثبت تشکر کنن. استانداردهای شما با استانداردهای وردپرس یکیه. بله. سئو سایت هم میگه 300 کلمه خوبه. ببخشید خواهش کنم. شوخی بود مشکل. نه خواهش کنم. وقتی که فرد میشینه فکر میکنه و این 300 کلمه یک نامه برای خودش مینویسه، یک برگشتی داره به تمام لحظاتی که لذت می‌برده تو زندگی و موفق بوده و حاله اون لحظات هم در زمان حال حلول می‌کنه. وقتی که فرد اینو می‌نویسه یک نگاه دیگه‌ای، انگار مثلا یه جایی که خاکشو می‌گیرید نگاهش نسبت به یعنی بوده ولی ما ارزش براش قائل نبودیم. طبق حاشیه‌ای که ما الان تو زندگی داریم و انسان‌ها بیشتر تمایل دارن که از شکست خوردن خودشون حتی لذت ببرن و همونجا درجا بزنن، این باعث میشه که ما به فرد میگیم که نگاه کن تو این بودی، تو این توانایی ها رو داشتی، تو انقدر زیبا بودی، انقدر درون زیبایی داشتی. و وقتی که برای خودت مینویسی، وقتی که نگات میکنیم حتی چهره تو تغییر میکنه و تو اون لذت رو داری کسب میکنی. همین باعث میشه که کم کم فکر میکنی که آره من تو اون روزا من یک توانمندیای خاصی داشتم، الان چرا اونا رو ندارم. و وقتی تمارین دیگه بهشون میدیم، بحث قدرشناسی، قدر نعماتی که ما در زندگی داریم و نمیدونیم و کافی که یکی از این نعمت‌ها رو دوره رو گذروندی، چه حسی درونتون به وجود اومد؟ یعنی وقتی علم به این که این دوره چقدر میتونه روی انسان و پیشرفت و انسانیت و مثبت‌گرا بودن کمک کنه، چه حسی پیدا کردی؟ ببینید، ما یک سری هیجانات درونمون داریم که اگه بتونیم این هیجانات رو کنترل کنیم. منظور از کنترل چیه؟ کنترل کنیم یعنی که بدونیم که هر هیجانی کجا و چگونه پیاده کنیم. وقتی که خشمگین هستیم سریع تصمیم میگیریم، این هیجانات وقتی بالا میاد، در صورتی که اگه ما 3 دقیقه 2 دقیقه طی تمارین خودمون سکوت داشته باشیم، اصلا رویه عملکرد ما عوض میشه و ما انرژی برای خودمون ثبت و ضبط میشه، در صورتی که این کارا نکنیم اثر منفی داریم میذاریم. بله بله. یک شیوه دیگه که ما داریم شیوه امید و خوشبینیه. با توجه به روزگاری که ما الان داریم و مشکلات و مسائل زیاد هستش، فرد بسیار درون خودش میره و با توجه به اتفاقاتی که براش میفته خودشو در یک محیطی بسته میبینه که نمیدونه از چه راهی باید بره، چه توانمندیه باید به کار ببره که به هدف برسه. برای همین ما میگیم که شما تو زندگیتون بشینید فکر کنید و دقیق فکر کنید که اگه در فلان زمان همچین مشکل شما داشتید، شما بخواید نگاه کنید که ببینید چه موقعیت بهتری کنار اون براتون پیش اومده. اگه دقیق فکر کنم میبینید آره اون موقع شاید ناراحت بودم، اما بعدش دیدم که یک مسیر مشکلات زیاد میشه بعضی وقتا، یعنی اینقدر فشارها میاد رو سر آدم که شاید بعض وقتا اصلا ناامید بشی، یعنی دیگه خسته بگی بشی با چقدر مشکل، چقدر دردسر، چقدر سختی، من حقم این نیست. اینه چیه؟ توی این موقعیت فکر کردم به اون راههایی که اون درهایی که جدید باز شده، اون راههایی که هست، خیلی سخته. اینا همش برمیگرده به شناختی که ما از خودمون نداریم. بله. و روابط بیرونیمون، روابط خارجیمون با افراد مناسب هم نیست. بله. ما اگه با افراد مناسب کار کنیم، زندگی کنیم، با خانواده خودمون آنچنان که باید رفتار کنیم، بازخوردهای خوبی میگیریم و همین بازخوردها باعث میشه که نگاه ما نسبت به خودمون عوض شه. وقتی ما تو زندگی به یک فرمول ثابت میرسیم که از این طریق میتونیم موانع رو کنار بذاریم، دیگه برامون مهم نیست، با کشتی خودمون در اون اقیانوس میفتیم و هر طوفانی رو میگذرانیم. فقط بستگی به این داره که چقدر خودمونو باور کنیم، چقدر قدرشناس باشیم، چقدر نعمتهایی که داریم رو بشناسیم و چقدر درست و به موقع از ابزاری که در زندگی داریم استفاده کنیم. سوالی دارم ازتون در رابطه که این دیدگاهی که دارید میگید الان
چقدر تأثیر دین و خود خدا، منظور از خدا اسم خدا نیست، ماهیت کلی این نیروی پرقدرته که میخوام بگم این نیرو، این قدرت که ما حالا اسمشو میذاریم خدا و حقیقت دین، چقدر توی این مسیر وجود داره. یک جمله معروفی هست که میگه از خودشناسی ما به خداشناسی میرسیم. بله بله. یک شعری هم هستش که میگه بیرون ز تو نیست هر آنچه در عالم هست، از خود بطلب هر آنچه خواهی که تویی. خیلی قشنگ گفتید، مرسی. وقتی که شما خودتونو بشناسید و اتاقهای درون خودتون یکی پس از دیگری باز کنید، زیبایی خدا رو میبینید. در قرآن، کتاب آسمانی و مسلمان هست، خداوند بارها و بارها این نکته رو اشاره میکنه که به خود بیایید و خودتون رو بشناسید و راه های مختلفی هم گذاشته، چون اون زمان هستش که اون لذت خودشناسی ما باعث میشه که در نهایت بفهمیم که آن چیزی که برای ما ارزشمنده و باقی است احدیت هستش. بله. فکر میکنم به آخرهای برنامه رسیدیم. من آقای صدا بردانم میگن که چند دقیقه بیشتر نمونده و من خیلی دوست دارم به عنوان کلام آخر، حرف آخر، اصلا این جلسات رو معرفی کنید. یعنی این 8 جلسه رو به صورت مختصر توی همین چند دقیقهی که داریم برامون بگید چه جوری هست تا آماده بشن و حالا دفتر کاغذاشون رو بیارم و شروع کنم به نوشتن و جلو بردن، که هفته یک جلسه از این قسمت ما میخواییم پخش کنیم براشون. خواهش میکنم. سلامت باشید. ما 8 جلسه برای مراجعان خودمون در نظر گرفتیم که حالا برای شنوندگان توضیح میدم. جلسه اول جهت‌دهی مراجعانه که آشنا میشن با دور شادی و نشاط و مسیرهای دستیابی به زندگی. جلسه دوم پرورش توانمندی است که یک تستی هستش که مراجعان انجام میدن. جلسه سوم شناخت هیجانات مثبته. جلسه چهارم قدرشناسی. جلسه پنجم تسهیل بخشش. بخشش خیلی مورد مهمیه تو زندگی، یه خیلی از نیروهای درونی ما رو بلوکه کرده و نمیذاره که ما به اون رشدی که میخوام برسیم. جلسه ششم ایجاد رابطه و دلبستگی مثبت هست. جلسه هفتم امید و خوشبینی و جلسه هشتم انشالله یافتن معناست. بسیار عالی. میخوام با شنوندگانمون تنها باشی، باشون یه صحبت کنی، حالا هر چیزی که مد نظر داری حس خوب بدی بهش و یه خدافظی کنیم. خواهش میکنم. من آرزم که زندگی آنچنان که باید شاید در انسانها تعریف نشده و آنچنان که عرض زندگی مهمه طولش مهم نیست. من میگم راهکارهایی هستش که ما میتونیم که طی اون راهکارها خودمونو بهتر بشناسیم. وقتی که خودمونو بشناسیم، این هوای تازه که درون خودمون پیدا میشه نگاهمونو باز میکنه و به طبیعت، به خانواده، به این جهان به نوع پیشرفته تری نگاه میکنیم و لذت میبریم از آنچه که در این دنیا هستیم و آنچه که به نسلهای بعد منتقل میکنیم لذت بخشتر میشه. خیلی ممنونم از شما جناب علیزاده که این فرصت رو من دادید. خواهش می‌کنم. جلسه ان شاءالله در خدمت شما هستیم و این مبحث رو با کمک همدیگه می‌بریم ان شاءالله با امید خدا. خیلی ممنون. من حس خیلی خوبی دارم نسبت به این برنامه و فکر می‌کنم که بازخوردهای خیلی خوبی هم از شنوندگان بگیریم. با امید خدا. و به امید خدا این برنامه‌ای که الان می‌شنون، یعنی ما الان توی بهمن ماه ضبط می‌کنیم، فکر می‌کنم برای عید به قولی میگم پادکست رو هوا کنیم دیگه. با امید خدا. زنده باشید. مرسی وقت گذاشتید. تشکر می‌کنم از صدا بردار، خیلی لطف کردید. مرسی. شما خدا نگهدار.